با سلام خدمت بینندگان عزیز. امروز ما مشاوره داریم با کبرا باید بریم. کبرا خوش رفت زا کاری چی؟ من دیالا باید بریم تو واقعا مادی نکنیم با هم زندگی کنیم. تو همش ویدیو رو کامل ببینیم که چقدر اذیت میشه، چقدر نظامی و بی که من شهر چه این در سر دروسی چیزیمو. تو اندیم باز چند بار رانسش خواستم باید زندگی کنم. دیگه حتما باید نصف امواله بزنید تا اون باز زندگی کنم. من میگم آقا یه بیاست زندگیش بدون هیچ باز کارش ناشون خوشه که حتما نصف، یعنی به خاطر اموال خوابای ما زندگی کنه. من به خاطر گم بیا باش تصمیم ما رو دادم زندگی نکنم. حالا ما بریم رو من قاضی که تو کارمون انجام بدیم تا چند اندازه پیش بریم. در خدمت نمیت هستیم چی ما همراهی کنیم، دستان در نکنه. خیلی حرکت کنیم بریم ما. خیلی مسیر تجاری بود بخوایم بجریمش به خاطر که این بیازیان نریم تجاری ها بوسی تو مسیر همیشه بجریم داریم میریم داخل شهر به خاطر ده زیاد نجریمش انشالله تا اول مسیر جلورده بود داخل شهر رو ویدیو نشر کنیم. شهر اومده چند دقیقه دیگه همسید باش مشکل ناره باش نه نیاز نیست نمی قابلیت مشکل باشه یا صحبتی کنیم باش خدا حافظ. یه چیل ریزن زی ماشین شیگه خراب بیه تا از نبیرون گم نه یا مسیح هم سوارتی کنم هم کارش دارم هم نمیگه تو برنامه امروزم شروع کنم.
تبع چیلیم من خانه در سالی نرنجش خوبی سلامتی خوبی؟ خوبه؟ سلامتی خوبی؟ باشته استریم باشی در ماشین چه خبر چی کنید خوبی؟ سلامتی؟ نه چش مشاورتون خیلی ساده یه ساده برگزاریم ها؟ بله نیازی هم نیست که داره بخواهیم کارشان نداد یه خواب نه خودتون اونجا تشریف بریم در مورد یه موضوع بخواستم باهاتون صحبت کنم یه لحظه با شما که با کار خیلی منشیت جوان یه آقایی داخل زندونه بعد خانومش نوشته نام اجرا یادم خیلی آدم خوبیه تحقیقاتی که انجام دام و چیت آدم درستیه یه مقداری و
این مهریه دار ولی داخل یه مقدار گشت مونده توانایش نداره. حالا اگه بتونیم کمکش کنیم که صدای داده باشه دیگه. بله همه چیز داخل پرونده است. سوژانزی شناخت اجاری کامل. کامل تحقیق در موردش شناسه شد. یعنی نصف از او چه نزدیشه به یه کار؟ قسمتش دار یه قسمتش مهریه. مشکل نداره که خود هر چه دیتی مشکلی نداره. حالا خودتون می‌کنید در موردش تحقیق کنید اگه مطمئن نیستید. مو هفته دیگه قبول دارم تایید کنم مشکل نداره کارش انجام بده انشالله تا یه روز مبارزیش انجام بدیم و چه زندون آزاد بتون چه در حرفی تو بذاریم تا قبول کنم مشکلی نداره تایید زمان نچشت رو نمیشی بیو زمان نچشت باش در مورد موضوع خواستم باهاتون صحبت کنم. داخل پرونده‌تون یه چیزی انگار شما حق طلاق دارین به خانمتون نیست. طلاق دیم خانم و طلاق دیم میشه الان به همین خاطر من درست متوجهش نبودم ما موقع ما هم دیگه دوست داشتیم واقعا لایان سپیری کنن چه نصف اموال میبون قانون بزنه 30 شاید من آقا نصف اموال بهش هایی کارش انجام بده شاید از این جهت مثلا قانون نزنه ولی خب مثلا هر موقع دلش بخواد طلاق بسونه یعنی حق کنم با خانم بگم نخواه مثلا این مونه تا مثلا اموال بزنیم به نامش این طلاق میسونه شاید مثلا شرط بنویسیتون در صورتی طلاق بسونم که واقعا همون نصف اموال بدیم من چی بسنش نیدم اگر قرار شرط کنی خب من چون طلاقش نیم یه کارمش نبود همین توی برده الان اگه زندگی میخوام تو ما خود منظورش کردن نصف اموال حالا به نظرت یه بود چی کنیم چه برنامه بدیم چیش من داخل همین مونده مثلا حق با اونونه چون از اول حق طلاق بشونده من بگم چی در این مورد هم حواستون بود اگه شاید موقعیتون شرط بده حالا شرطش اینش نصف امواله خواه نصف امواله خواه یعنی با زندگی کنم من اگه چی بسنم فعلا چه کنیم الان باید برم این فرایند مشاوره هم چی خاصی نیست مثلا داخلی فرایند بیشتر
سعی کنن که شما از همدیگه جدا نمون. اگه امکانش بود زندگی نه نگه دارن. چون واقعا ما نمیخوام مثلا زندگی کنم باش، خیلی اذیت میشه. حالا به هر حال در این مورد حواستون بود، در اون مورد بگم شاید حرفی نیاز بود، چون خیلی نیاز بود بیام نه نیازی نیست که بیام. باید مزامت بیام. نه مراهمین چیزی بی باز تماسی جرام با باید برن. خواهش برن خدا. سلام. راستی نهارمون دست نکنه ممنون. باش مزامت بیام. حالا بعد از مشاوره سینمایی؟ نه دست نکنه، چون سنجا کار داریم باید بریم و دامنیم چیو. باش مزامت بیام. نه مراهمین. خدا. انشالله موفق داخل دادگاه اگر 30 فیلم چی قبول کردن صحبت کنم این ویدیو بجنیم کامل یه ویدیو اونه بریم خیلی بهتر. منم داخل میگم سی روی کارش کنیم فکر کنم خانمش رو چونی خیلی چون مید چه بخیم بریم داخل میرم چه ویدیو بجریم رم داخل گردی قبول چنسی داخل مطابقیم بیاریم زنزیان بیا داخل چه ویدیو نمو داخل بجرم فعلا باید واسه سهرها تا زنگت بزن. داخل ماشینه چه رفت آورده خدمت بینندگان عزیز ما با مشاور قاضی صحبت شدیم چه فیلمی تریم بیاریم داخل قاضی سی پرونده از چی مهمه تا منتظر کبراییم بیاییم و من امروزی مشاور چه برنامه ریزیسیمون خسته نبود. سلام خدا قوت. حال شما خوبه؟ سلامتی خوبی؟ ممنون تشکر در خدمت. اسم چی بود؟ طالب خیلی خوش آمدی. ممنون. برای اینکه پرونده بخواد بررسی بشه با حتما زوجه تشریف داشته باش. اگه میتونی یه تماسی بگیری یا هر کسی که
واسطه تماسی داره میشه. الو کبرا داخل مشاوره هم اینترویو تا کار انجام میده. باشه نزدیک شما. بفرمایید. سلام. سلام. خیلی خوش آمدید تماش. خب با نام یاد خدا شروع میکنیم جلسه مشاوره امروزه. آقای طالب و خانم کبرا. موضوع هم برای مشاوره و بررسی طلاق تو دادگاه حاضر شدی، درست میگم؟ در ابتدا میخوام بدونم آیا کلاً از تصمیمتون آگاهی؟ بله. چرا؟ موضوع چه میخواید انجام بدید کامل آگاه هستید؟ بله آگاهیم، تو چه مدت زیادی فکر کردم. خب واقعا خیلی سرش فکرم، یعنی الان ده تصمیم گرفتم که بیاد طلاق. چند سال با هم زندگی مشترک دارید؟ الان فعلا چون ما زندگی مشترکمون چند سال است تقریبا، در 12 سال الان دیگه 2-3 سال دیگه تصمیم کنید سال بوده. خب خانم کبرا شما چی؟ آیا با این درخواست موافقید؟ نه مخالفید؟ اصلا درخواستی شده به طرف خوشحالی شده. واقعا هنوز از زندگیمه میرم و دوست دارم، میخوام برم سر زندگی. یعنی دوست داری زندگی تو ادامه داشته باشه، یعنی مخالف طلاقه. دیگه ما زندگیمون نیم ولی تو چون یه حرفش جنه کلنده خب ادله شما، دلیل شما برای اینکه دوست نداری طلاق بدید، مخالف طلاقی چیه خانم کبرا؟ اولا که میرم و دوست دارم، زندگی دوست دارم، یه بچه میرم دارم میتونه بیدش کنم. خب بعدش هم مثلا ازدواج ما گفتیم میچرد طلاق با من هیچ وقت نیتره. تو سند ازدواج یعنی قید شده که حق طلاق با شماست. بله. سند ازدواجتون پیشونه؟ پیشم سرم. آیتاره. بله در این سند ذکر و قید شده که حق طلاق با همسره. با همسرم که بود ما طلاق خیلی بدیم اصلا در کن. تنیتری تا وقتی که من اجازه ندارم تنیتری طلاق یعنی بدم. آقای طالب شما هیچ راهی نداره به زندگی ادامه بدید؟ نه هیچ راهی نداره، چون واقعا دیگه از زندگی خسته بودم. هیچ راهی نداره، باید تموم. فعلا که طلاق دست نتنیتری نظر بیست. خب خانم کبرا حالا من یه سوال میپرسم. حالا خواستی شما برای ادامه زندگی چیه؟ میخوام برگردم سر زندگی. خب هم هونه میخوام هم بتم هم میرم و نصف اموال باید بزنم به اسمم، چون که من با آینده خم بتم تضمینه بود و یه قا اعتماد نارم. پس شما میگید من مخالف طلاقم، بله. دوست دارم به زندگیم و خانوادم برگردم چون شوهرم هنوز دوست دارم بله. و ازشون بچه دارم بله. و شرط مهمتر اینه که باید نصف اموالشو بله. به نام شما سند بزنه. خب آقای طالب شما چی میگید؟ ما هیچی به اسمش نیدم، یعنی موافق نیستی؟ هیچی به اسمش نیدم. چیزی که داخل سندام زشه خب هرچه پشت قوالشه این شه ما نیدم خدمتش. فعلا تو مرحله میرسی وقتی اگه طلاق با منه تنیتری خط نشون کش. اگر طلاق هم باز بود هم باز قانون استگیه حد مرزی باید بود، همینطور نیستی چه هرچی تو بخیر. خانم کبرا منظورش اینه که اگه ما فردا مثلا طلاق بگیرم چه تضمینی حسوسی آینده ما؟ یه جورایی شاید حق هم داشته باشه
کبرا خیلی اذیت می‌کرده، هیچ اینی هم زود ناره چون میخوام چیزی بزنم به اسمش. اول هم گفتم حالا همین. آقای طالب، من یه سوال دیگه می‌پرسم. آیا حاضری دوباره با هم درباره مشکلات زندگیتون صحبت کنید؟ نه دیگه ما دیگه همه چی تموم بود. فقط ما صحبت شدیم رفتیم اومدیم اصلا دیگه خسته بودیم. خانم کبرا شما چی حاضری صحبت کنید؟ بله ما حاضرم صحبت کنم. ما دیگه هیچ صحبتی نداریم با هم. نمیخوایم با هم زندگی کنیم دیگه اصلا نمیخوایم اگر. خانم کبرا من یه سوال دیگه میپرسم. شما که میگی نصف اموال ایشون از سند بزنن به نام شما، اموال چی داره؟ اموال زیاد داره ها. مثلا چی داره؟ خیلی زمین، ماشین، ساختمون. من به زنده اسلامی داشتم. مجبور چی نصف بزنی به نام. این اموال دارم سهم خم خب اموال دارم دی این نیست سهم خودی سهم لیلا و مینا اینونه. آزری برای زمین بزنی به نام اونو آزری نیست نصف اموالشو بزنی به چند نام. آرومتر صحبت کنید، یه چند آرومتر. اموال بزنم به اسم تو. اینجا دادگاه یه چند آرومتر صحبت کنید. خب یه سی بقیه پس یه چند کنه ولی آرومتر. حاضر نیست چی نصف اموالشو بزنی به نام. خانم کبرا یه دست سر کن. ببین ما پرنده های زیادی تا حالا بررسی کردیم و به اولین پرونده میخونیم که حقا با همسر داده، یعنی همیشه پرنده های چیزی دست من بودن کلا حق با شوهر بوده. حالا این صرفا میگم استثناء اولین پرنده ای که به حقا به همسر داده برای طلاق، ما باید دوباره بررسی کنیم ببینیم تکلیف چی میشه، چون شما هر کدوم تو ادله و ادعای خاص خودتون دارید. ما باید این ادعاها را بررسی کنیم و در مورد پرونده یک تصمیم گیری کنیم که به یک توافق خوب برسیم. خب ما حق پرونده ندهیم دستی و بخاطری که اینطور نبی چنان هرچی بگه آقا فرض که نصف امواله میخوام. ما حق پرونده ندهیم چون موقع عاشق هم بیم میگه آقا طلاقش با ما بود چی و باز اینه و اون جنم و خراب نبود. درست. خب ما این انجام دهیم. اما الان فرض که اینطور نیستی که بگه آقا هرچی ما بگم نه. درست. خانم کبرا از اجازه بدید. معمولا همیشه نصف اموال شوهر رو به نام همسر نمیزنن. معمولا نهایتش یک ساختمون یا یک ماشینی یا یک چیز زمینی. میگم که بازم باید ما بررسی و وارسی کنیم ببینیم چجور میشه. من فکر نکنم حالا من میگم من مشاور قاضی ام، بازم با خود قاضی صحبت میکنم، ولی بعید میدونم نصف اموال یه جا به نام شما سند بزنن. مجبوره بزنه. من الان به این نه زنده قانون کبرا اگه قانونم اجازه بده من فکر نکنم هیچ کسی حاضر بشه نصف اموالش را به راحتی به نام همسرش. اگر ایشون من دوست داشته که حاضر همه اموالش هم بزنه به نام اون نه نصف بشه. شما حاضر من زحمت زندگی شناسی زندگی نصف اموال چیزی نیست چی بخواب بزنه به اسم ما. ما با یه زندگی میخوام کنم خب هیچی هم به اسمش نیزنم طبق هر چی داخل سند بدهکارش میزنم. اصلا توقع داری چون نصف اموالم و نسون نامدان با مقاخم با هم زندگی کنیم زندگیمون خوب وقتی داره خراب شه کنم. خب پس من یکم سکوت رعایت کنید یه خلاصه بگم از مباحث امروز. آقای طالب و خانم کبرا دو زوجن که مدتی با هم زندگی مشترکی داشتن و حتی بچه هم دارند و بعد از چند سال با هم به اختلاف خوردن و میخوان از همدیگه جدا بشن. در سند ذکر شده که حق طلاق با زوجه هست و خانم کبرا قصد داره با شوهرش زندگی کنه و آقای طالب چنین قصدی نداره، قصد طلاق داره. در مرحله بعد خانم کبرا میگه که باید نصف اموال به من بزنید. آقای طالب قبول نمیکنه، میگه طبق سند هرچی که سند قید شده. حالا انشاءالله در جلسه بعدی موضوع اموال و سند رو به طور کامل بررسی میکنیم و تاریخ جلسه بعدی رو مطابقاً اعلام خواهیم کرد. آقای یه سالی هم یا یه بخواد زندگی کنه با ایمان سیچه نصف اموال با بزنم به اسمش سیچه بعد اعتماد ندارم. نمیخواد زندگی کنه آقای قبلش رفته برای خانم ده خواستگاری کرده
هر زنی نمیگه یا کدوم لیمون اعتمادی که دوی چی دار واسه دیگه سخت زندگی کنه کدوم لیمون داخل سیستم ده یا بارچز دیگه از شد اون حق باین درخواست حاصلباری چه دیدی هیچ درخواستی هم فعلا نه هیچ کاری نشدم تا در سیستم وقتی یه درآمد تلابون زنیستون بله دیگه تا کل ملی طرف دادم چند طرفم آزاد شد چند تا زن بسونید میتونم نه رفتی خواستگاری چه دیدی نه چی کنم وضع مالیم خوبی ترم زن بسون ویدیو میتونی تیزه ما بیاری اما خود خوب نیستی فعلا اون مرد دیگه راستش تو خبره باشه حالا انشالله در جلسه بعدی وارسی میکنیم بنده ختم جلسه رو همینجا اعلام میکنم خب جلسه تموم شده خانم کبرا شما میتونید تشریف ببرید بیرون خدمت شما قاضی چی بودن سیاه از شود خدمتون که من فکر کنم روز اولی باید یه چند تو بحث حق طلاق تو سند دقت میکردید الان واقعا ما هم خب دیگه سنده سند ملاکه حق دیگه ملاک نیست و حق با اونه ولی این که نصف اموال باشه فکر نکنم خبری باشه ولی حق با اونه برای طلاق خود یه وقتی به حق با بود یه هرچی خوش بودی بعید میدونم نصف اموالات چون فکر نکنم شما هم راحتی رضایت بدید برای نصف اموالات همه چیزی به اسمش میزنم هر حال جلسه بعد یه جوری توافق میشه نگران نباش حل میشه خدا سلامت موفق باش خدا خدمت خدا حافظ شما مهندسان سلام خوبی؟ چیکنی؟ چی سلامت سرحالی؟ قربان رمضان بفرم قربونه سلامتی چی طرفی مهندس جمعی داری؟ بفرم من دور دادگاه پاسگاه مدادر درستانی را داریم؟ چونوری دادگاه خدمت قربونه سلامتی از بازار بازارم عادیه بعد نیست شما یه خود کم رنج و بید کم پیدا بود مشتری دمه استراخ دیگه ما گرفتار مشکلات رو نو تو چی دیم؟ سرحالی چی گذاره؟ و میلیون ما مسئله باشیم اومد دانشتا کامل باشه همه شبا تو شنزم فلستانسش دارم بازم دایسته زباران وادی آسیدی باز کاسپی نیخین خواهدی کنیم Başka bir problem? یه چیز جان سلامتی فایتور کاسپی هم بیم و زیان مبلغ سنگینی داره ولی مشتریش هست یه مادم تقریبا داره فصل سرما و زدیف و آبرادیات و اینه یه چیزی بکو منو کار مویا ولی مختلف چه زیان مبلغ هم زاودا کنسش ولی مشتری خیلی داره یه سری بکو دار گم خودم بیه بررسی کن ببینید نوشته همش داخل دیسته مثل کاسپیان یا باید
مشتریش فراهم پیکان مشتریش نسینه با خیلی سفارش بیاریم مشتریش نه 1400 داری رو یه مادم فصل سرما بود خیلی مشتریش یه میگون یه مشورتی باید کنم ولی ما خودمون همه شرایط کنم این نقلی همون دست مشتریش قویه باز از اون درستن رو موسی فروش بعد چیزا حسابش شبات که موسیش یک ساسه یه دیگه اگه مفتم بیگم من مشکل ندارم این خاطر سیم خواستم نه چند بودی رسید دادیم سی خیلی فرستین رو فرستن سیشه اگه باری برو یه فاکتور بزن فرستن سیشه با هم با بار کاسپیان که بیاد دو تا فقط ایسوزوه سفارش دارم آب کلوش 25 انبار هم یه 20 تا کارتون داریم هم سدسه هم داخل انبار بکو یه جان گوشگله بفرستی خیلی خب نه چند تاشه یه 20 تا 25 تا بفرستیش حسابش خوبه پیلیده مشکل نداره خب کارگاه دومونی بود شعبه اینه فقط شامبلیز بود مشکل نه ما تکمیلیم فقط کاسپین سفارش دارم یه میری دینو سوپرمانال چه گو اینا بفرستی امیری کوی چیش؟ ابو ذر یا محمد؟ ابو ذر بده محمد اینی کار محمد بیسیکل بهش یه 40 تا اینو بهش مستقای سیجلی خواهی کامل چون تا بزنه مشکل نه فایتر که بشه چون چینو اون 8 سابین بشه دیدم مسافر خوبه ابو ذر محمد مسافر خوبه باش من بذارسیش اومده وقت نکنم قم همین تلفنی از زنگ زدم سی همین زنگ زدم که بیایی دو نه تا تو مشکل نه باری که واقعا یردونی فروش داره مشکل نه نه بازارش خوبه سفارشش بده سفارشش راحتمن کاسپین خوبه چیزی که فروش تو بالای اونا سفارش بدین کار ناشه بود باشه. وقتی از شیشن برنامه‌اش می‌بزنین اون سیستم هست برنامه‌شو دارم سر گوشی کامل همه سنسور چی کنم باش مشکلی نارسینش بعد یه آترود باید خیلی برنه دارم نه داخل انبار است آترود دارم این شما مشکلی نداره باش چش چیزی چنان واسطه بود از قد چی نریم که رو نه بدن نه نه بار زدید و خوبم روبروی از یاد نیستم بیشتر شبکه ما از قد هرچین کردیم نمیشون داور باشیم با هم باید کنیم اشکال نداره گریس داره گریس ویروس هم هست بگی بشکه‌ای همین سری کاما من نداریم کاما کاما هست بشکه‌ای کن بشکه‌ای می‌دونی سری که پر او بند آخواه اگه کاما نارن چه زنجم زیرکن نه عشق زنگ نزدیک شامنه گفته بود کاما خیلی گریس داره نم دوریم بشکه‌ای کن یک کارخونه باشه سفارش بین هر چی ملی سیزن هستی تو سفارش بین مشکل کاماسه خواستم از اون سفارش کنم کاما رو بزنین و برای سفارش بین زدید تا بوشکهی چند تا بوشکه بستون بشکه 10 تا در 20 تا بزن مشکل من در حال رو به سردی چی نیاز تو بیشتری سنشکنن میخوانده بشکه همه یه موقع لانس سردی استرمت سفارش بین الان انشالله تو کار انجام بده تا این بار کاسپین خالی کنیم باز این ماشین کنیم با این هستی تبلیغ چون آمی رو اون این ایده اون مشتری هست باش تبلیغ کنه باش اشکال نبودش چون شهر میریم شروعش این بجه موزیتی شدیم شروع با تبلیغ بود باش باش داخل فروش مگرو بالا چشم نه فروش بهتری بدم داد خیلی خوب بفرمایید تبلیغ هست تو این میخوایی دنده رو نه نه دست دارم داشته بایم و بیشتری مهندس نبرم داخل نبود؟ تشریف بری؟ تشریف بری؟ جانه خب نه اونو اوکی مهندس بار کاسپین هم عکس و فیلم کامل شد اینو داخل گروه مخاطبین نورمال سی خود انفرستان سیدش همش سفارش همش من بار کاسپین داره یا بروزن داره یا مهندس بگم برم موفق یا علی بریم پی لوله فروشی لوله وسیله بسونیم ساختمون چه
چینا تجمیل کردیم چرا اقل زمینان راحت بود تا این دادگاهی کبران سرشی کنیم کبرا واقعا یه تو بخواب پیش بره بدونم نام و فشار و نام خیلی به اسمش نیست نام هیچی مثلا من دقیقی آدم نبین مثلا فکرش نیومسیم زورده برداشتی چه اون سر درخواست لا چه بود برنه چهارتا بسه؟ نه تا بخوام آمادش کنی یه نیم ساعت تا یه ساعت طول کش مشکل ندارم من کارم انجام بدم یه رسانه فرستم بشون رسانه بیارشون مشکلی ندارم در خدمت بشید باید چرا رسانه ها یارشون باید برای رنجی هم بسونیم باید پرسه چه اذیت نبود تا خوبی؟ Ben Kerem de seçen kelime açıyor. Есть.
بخش